در چشمانداز نیمه دور دهه‌های آینده، نیروی هوایی ایران خود را در میانه تقاطع فشارهای منطقه‌ای، پیشرفت‌های فناورانه و نیاز به استقلال بازتولید می‌کند. تصویری که در آن جنگنده بومی بعدی نه صرفاً یک هواپیمای جدید، بلکه یک سامانه سیستمی یکپارچه و نماد تکامل صنعتی و راهبردی کشور خواهد بود. این جنگنده که می‌توان آن را در روایت آینده پژوهی سپهر یا فلق نامید، محصول تجربه‌های چندین نسل پروازی، درس‌های مهندسی معکوس و سرمایه‌گذاری پیوسته در صنایع هوافضا خواهد بود. ما از مراحل طراحی و تحقیقات و ساخت هواپیمایی که طراحیش از ابتدا حول 3 محور اصلی شکل می‌گیرد: تطبیق پذیری مأموریتی، بقای الکترونیکی در میدان نبرد متصل و قابلیت رشد فناوری از طریق معماری ماژولار. در لایه فیزیکی، بدنه سپهر بر پایه کامپوزیت‌های پیشرفته و آلیاژهای حافظ وزن طراحی خواهد شد تا نسبت توان به وزن بهینه شود، اما وجه تمایز اصلی نه در جنس مواد که در ساختار درونی یکپارچه سازی سیستم هاست، شبکه‌ای از کانال‌های داده با پهنای باند بالا که حسگرها، سامانه‌های هدایت، دفاع الکترونیک و تسلیحات را در زمان واقعی همگرا می‌کند و امکان تطبیق لحظه‌ای را فراهم می‌آورد. موتور این جنگنده محصولی ترکیبی از طراحی داخلی و قطعات حساس تأمین شده از منابع همکار بر پایه موتور توربوفن با نسبت تراکم متغیر توسعه می‌یابد تا هم برای مأموریت‌های پنهانکاری و هم برای دوربردی‌های سرعتی مناسب باشد. اهمیت تولید ملی موتور در این سناریو فراتر از صرفه اقتصادی است. پایداری عملیات و استقلال از هزینه لوجستیکی و قطع زنجیره تأمین خارجی را تضمین می کند. اما آنچه سپهر را به واقع جنگنده های آینده می سازد، ترکیب هوش مصنوعی پروازی، مدیریت طیف الکترومغناطیسی و توان همکاری انسان و ماشین است. سامانه‌ای هوشمند که می‌تواند در شرایط میدان نبرد پیچیده بهترین تصمیم‌های تاکتیکی ممکن را پیشنهاد دهد، الگوی پروازی و امضای الکترونیکی را با توجه به تهدیدها بازپیکربندی کند و با پهپادهای همراه، ماهواره‌های تجسسی و سامانه‌های زمینی یک خوشه شبکه محور ایجاد نماید. در این خوشه هر واحد، چه سرنشیندار و چه غیر سرنشیندار، اطلاعات خود را در لایه‌ای امن و رمزگذاری شده به اشتراک می‌گذارد و به عنوان حسی توزیعی برای دیگران عمل می‌کند. بدین ترتیب یک جنگنده سپهر قادر خواهد بود پیش از به نمایش گذاشتن خود محیط دشمن را از طریق حسگرهای همپوشان مطالعه کند و مسیر کم ریسک‌تری را برای نفوذ یا بازگشت انتخاب نماید. تسلیحاتی که همراه سپهر می آیند نیز از الگوی سنتی فاصله می گیرند. به جای تأکید صرف بر انواع موشک و بمب، ترکیبی از تسلیحات شبکه پذیر هوشمند، کلاهک‌های الکترونیکی جهت اخلال هدایت و ارتباط و سلاح‌های هدایت شونده نقطه‌ای توسعه می‌یابد تا مأموریت‌ها را به صورت دقیق، کم هزینه و با حداقل اثر جانبی اجرا کند. قابلیت پرتاب و کنترل پهپادهای همراه از کابین یا از طریق سامانه‌های مشترک سپهر را به ستون فقراتی تبدیل می‌کند که می‌تواند چند مأموریت همزمان را مدیریت کند: شناسایی، اخلال، ضربه نقطه‌ای و سر جنگی‌های مستقل. زمینه‌های آموزشی و تمرین نیز باز تعریف می‌شوند. شبیه‌سازی‌های واقع‌گرایی مبنا بر واقعیت افزوده و آموزش‌های ترکیبی انسان و ماشین مهارت‌های جدیدی را به خلبان می‌آموزند، از مدیریت هوش مصنوعی و تحلیل سریع داده‌ها تا تعامل تاکتیکی با پهپادها و پشتیبانی سایبری. در حوزه دفاع الکترونیک، سپهر به سامانه‌های مجهز خواهد شد که نه
نه تنها از خود در برابر جنگ الکترونیک دشمن دفاع می کنند، بلکه قادرند به عنوان ابزار فعال تهاجم الکترونیکی عمل کنند. این سامانه ها با تحلیل فوری طیف راداری و ارتباطی محیط نقاط ضعف شبکه‌های دشمن را شناسایی کرده و تداخل هدفمند یا گمراه سازی اطلاعاتی را اجرا می کنند. از سوی صنعت، تولید انبوه و شبکه تأمین داخلی به طور همزمان چالش و فرصت خواهد بود. استانداردسازی ماژول‌ها، توسعه زنجیره تأمین داخلی برای نیمه حادی‌ها و مواد مرکب و ایجاد قابلیت‌های نگهداری در سطح منطقه‌ای برای کاهش وابستگی به قطعات وارداتی. در این میان، بخش خصوصی و دانشگاه‌ها نقش کلیدی در نوآوری ایفا می‌کنند. آزمایشگاه‌های مشترک دانشگاه‌ها و صنعت برای توسعه نرم افزارهای هوش مصنوعی، طراحی آیرودینامیک و مواد نوظهور به کار گرفته می‌شوند و قرار دادن قطعات نرم افزاری باز و استانداردهای مشترک امکان سازگاری و ارتقاپذیری را فراهم می‌آورد. راهبرد نظامی نیز باید تحول یابد. تمرکز بر عملیات شبکه محور، انعطاف در قواعد درگیری و ایجاد سازوکارهای حقوقی و دیپلماتیک برای مدیریت واکنش‌های منطقه‌ای و بین‌المللی، چرا که ظهور جنگنده‌ای با چنین قابلیت‌هایی لزوماً موجب تشدید رقابت نمی‌شود. اگر با دیپلماسی فعال، شفافیت کنترل صادرات قطعات حساس و الگوی دفاعی بازدارنده همراه باشد. از منظر عملیاتی، نخستین نسل‌های سپهر احتمالاً در نقش‌های ISR پیشرفته، جنگ الکترونیک پرتابی و مأموریت‌های ضربتی کوتاه به کار گرفته می‌شوند و تنها پس از آزمون‌های گسترده و بروزرسانی مداوم توانمندی خود را در نبردهای پرتنش ثابت خواهند کرد. این مرحله گذار فرصتی برای گزارشگیری، یادگیری سریع و تطبیق تاکتیکی است. در سطح راهبردی، دستیابی به چنین جنگنده‌ای به ایران امکان می‌دهد تا در تعامل با تهدیدات منطقه‌ای انتخاب‌های متنوع‌تری داشته باشد، از بازدارندگی هوایی تدریجی تا عملیات‌های دقیق با کمترین هزینه. پیشبینی اقتصادی نیز نشان می‌دهد که سرمایه‌گذاری در این حوزه اگر با سیاست صنعتی هوشمند همراه شود، می‌تواند منجر به صادرات‌های فناوری‌های ثانویه نظیر سنسورها، مواد مرکب و نرم افزارهای هوش مصنوعی گردد و بدین وسیله چرخه نوآوری را تسریع نماید. با این حال خطرات اخلاقی، حقوقی و نظامی نیز همراه است. اتکا بر تصمیم گیری های خودکار نیازمند چارچوب های سختگیرانه برای جلوگیری از خطاهای فاجعه بار است. انتشار فناوری های حساس بدون کنترل می تواند بی‌ثباتی منطقه‌ای را تشدید کند و رقابت های منطقه‌ای ممکن است به مسابقه تسلیحاتی هوشمند کشیده شود. بنابراین تصویر ایدئال آینده تلفیقی از توسعه فنی، حکمرانی مسئولانه و دیپلماسی است. جنگنده بومی بعدی باید نه تنها نماد قدرت فناوری باشد، بلکه بازتاب دهنده درک مسئولانه از اثرات استراتژیک آن. در پایان این سناریو، سپهر تنها یک هواپیما نیست. او نمادی است از جهشی کیفی در توانمندی‌های دفاعی که با شبکه‌های اطلاعاتی، هوش مصنوعی و صنعت داخلی تنیده شده است و مسیر نیروی هوایی را از محور توان فردی به سوی توان جمعی شبکه محور می‌کشاند. آینده‌ای که در آن هر پرواز کمتر از نشان از نمایش قدرت و بیشتر نمایانگر مدیریت دقیق فناوری و اخلاق خواهد بود. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.